فرستاد و فرزند را پیش خواند وسی راز بایسته با او براند. به شیده چنین گفت کی پر خرد. سپاه تو تیمار تو کی خرد چنین دان که این لشکر بیشمار که آمد بر این مرز چندین هزار سپهدارشان رستم شیردل دل که از خاک سازد به شمشیر گل. گبه پیلتن رستم است ببین تا مرو را هماورد کیست چو کاموس و منشور و خاقان چین، گهار و چو گرگوی با آفرین، دگر کندر و شنگلان شاه هند، سپاهیز کشمیر تا پیش سند، به نیروی این رستم شیرگیر بکشتند و بردند چندی اسیر. چهل روز با بود، گهی رزم و گه بزم و پرهیز بود. سرانجام رستم به خم کمند، ز پیلن در آورد و بنهاد بند، سواران و گردان هر کشوری، ز هر سو که بود از بزرگان سری. بدین کشور آمد کنون زین نشان همان تاجداران گردن کشان. منی در نمانم وسی گنج و تخت که گردان شدستن در این کار سخت. کنون هرچه گنج است و تاج و کمر همان توغ زرین و زرین سپر، فرستم همه سوگ علماس رود، نه هنگام جامست و بزم و سرود. حراسانم از رستم تیز چنگ تناسان که باشد به کام نهنگ به مردم نماند به روز نبرد نپیچد ز بیم و ننالد ز درد ز نیزه نترسد نه از تیغ تیز برارد ز دشمن همی رستخیز تو گفتی که از روی و از آهن است نه مردم نژاد است کاوهرمن است. سلیح هست چندان برو روز کین که سی را ید از بار پشت زمین. زره دارد و جوشن و خود و گبر به به کردار غررند ابر نه بر به آهنگ او پیل، نه کشتی سلیحش به دریای نیل. یکی کوه زیرش به باد تو گویی که از باد دارد نژاد تگه آهوان دارد و حول شیر به ناورد با شیر گردد دلیر سخن گوی در زو کنی خواستار به دریا چو کشتی بود روزگار مرا با دلاور بسی بود جنگ یکی جوشن استش ز چرم پلنگ سلی هم نیامد بر او کارگر وسی آزمودم به گرز و تبر کنون آزمون را یکی کارزار بسازیم تا چون بود روزگار گریدون که یزدان بود یارمند بگردد به بایست چرخ بلند نه آن شهر ماند نه آن شهریار سراید مگر بر منین کارزار اگر دست رستم بود روز جنگ، نسازم منی در فراوان درنگ. شبم تا بدان روی دریای چین بدو مانم این مرز توران زمین. بدو شیده گفته ای شاه. انوشه بودی تا بود و گاه تو را فر و برز است و مردانگی نژاد و دل و بخت و فرزانگی نباید تو را پند آموزگار نگه کن بدین گردش روزگار چو پیران و هومان و فرشید ورد چو کلباد و نستیهن شیر مرد شکست سلی و گسست دلند زبیم و زغم هر زمان بکسلند تو بر باد این جنگ کشتی مران چو دانی که آمد سپاهی گران ز شاهان گیتی گزیده توی جهانجوی و هم کار دیده توی به جان و سر شاه توران سپاه به خورشید و ماه و به تخت و کلاه که از کار کاموس و خاقان چین دلم گشت پر خون و سر پر زکین. شب تیره بکشاد چشم دو جم زغم پشت ما هندر آمد خم. جهان گشت بر سان مشک سیاه چو فرغار برگشت زیران سپاه. بی آمد ده نزدیک افراسیاب شب تیره هنگام آرام و خواب. چنین گفت. که از بارگاه بلند برفتم سوی رستم دیو بند، سرا پردی سبز دیدم بزرگ، سپاهی به کردار در رند گرگ. یکی اجده ها فش درفشی به پای، نه آرام دارد تو گفتی نه جای. فرو هشته بر کوه زین لگام، به فتراک بر حلقه خم خام، به خیم درون جند پیلی جیان میان تنگ بسته به ببر بیان. یکی بو ربرش به پیشش به پای، تو گفتی همی اندر آگد زجای. سپهدار چون توس و گودرز و گیو، فری برز و شیدوش و گرگین نیو، تلایه گراز است با گست هم که با بیجن گیو باشد به هم. غمی شد ز گفتار فرغار شاه کس آمد بر پهلوان سپاه. بیامد سپهدار پیران چو گرد بزرگان و مردان روز نبرد ز گفتار فرغار چندی بگفت که تا کیست با او به پیکار جفت. بدو گفت پیران که ما راز جنگ چه چار است جز جستن ناموننگ؟ چو پاسخ چنین یافت افراسیاب، گرفتن در آن کین جستن شتاب. به پیران بفرمود تا با سپاه بیاید بر رستم کین خواه. ز پیش سپه بد به پیرون کشید. همی رزم را سوی هامون کشید. خروش آمد از دشت و آبای کوس جهان شد ز گرد سپاه آب نوز. سپه بود چندان که گفتی جهان همی گردد از گرد اسپان نهان. تبیر زنان نعره برداشتند، همی پیل بر پیل بگذاشتند. از ایوان به دشت آمد افراسیاب همی کرد بر جنگ جستن شتاب. به پیران بگفتن چه بایست گفت که راز بزرگان به باید نهفت. یکی نام نزدیک پولاد بند بیا رای و از رای بکشای بند. بگویش که ما را چه آمد به سر از این نام بر گرد پرخاش خر. اگر یارمند است چرخ بلند، بیاید بدین دشت وند بسی لشکر از مرز سقلاب و چین، نگونسار و حیران شدندن در این. سپاه هست بر سان کوه روان، سپهدارشان رستم پهلوان. سپه کش چو رستم، سپهدار توس، به عبرند در آورد آبای کوس. چو رستم به دست تو گردد تباه، نیابد سپهرن در این مرز را. همه مرز را رنج زوی است و بس، تو باشند در این کار فریاد رس. او را به دست تو آید زمان شود رام روی زمین بیگمان. من از پادشاهی آباد خیش نبرگیرم از رنج یک نیمه بیش. دگر نیمه دیهیم و گنجان توست که امروز پیگار و رنجان توست. نهادند بر نام بر مهر شاه چو بر زد سر از برج خرچنگ ماه کمر بست شیده ز پیش پدر فرستاده او بود و تیمار بر. به کردار آتش ز بیم گزند، بیامد به نزدیک پولادوند. بر او آفرین کرد و نامه بداد. همه کار رستم بر او کرد یاد. که رستم بیامد ز ایران به جنگ، ابا او سپاهی به سان پلنگ. به بندن در کاموس را، چو خاقان و منشور و فرتوس را. اسیران بسیار و پیلان رمه فرستاد یک سر به ایران همه. کنارنگ و جنگاوران را بخاند، زهر گونه ای داستانها براند. بدیشان دیشان بگفتان در نامه بود، جهانگیر برناو و خودکامه بود. بفرمود تا کوس بیرون برند، سراپرده او به هامون برند. سپاه هنجمن شد به کردار دیو، برا ز زگردان لشکر غریب، درفش از پس و پیش پولاد وند، سپردار با ترکش و با کمند، فرود آمد از کوه و بگذاشت آب، بیا به نزدیک افراسیاب. پذیره شدندش یکا یک سپاه، طبیره بر آمد ز درگاه شاه. به بر در گرفتش جهان دیده مرد ز کار گذشته بسی یاد کرد به گفتان که تیمار ترکان ز است، سرانجام درمان این کار چیست خرامان به ایوان خسرو شدند به رای و به اندیشه نو شدند سخن راند هر گونه افراسیاب ز کار درنگ و ز بحر شتاب. ز خون سیابش که بر دست اوی چه آمد ز پرخاش و از گفتگوی. ز خاقان و منشور و کاموس گرد گذشته سخنها و همه برشمرد. به گفتان که این رنجم از یک تن است که او را پلنگینه پیراهن است. نیامد سلی هم به دو کارگر بر آن ببر و آن خود و چینی سپر بیابان سپردی و راه دراز کنون چاری کار او را بساز پراندیشه شد جان پولات وند که آن بند را چون شود کار بند چنین داد پاسخ به افراسیاب که در جنگ چندین نباید شتاب گران است رستم که مازندران تبه کرد و بستد به گرز گران، به درید پهلوی دیو سپید، جگرگاه پولاد غندی و بید، مرا نیست پایاب با جنگ اوی، نیارم به بد کردن آهنگ اوی. تن و جان من پیش رای تو باد، همیشه خرد رهنمای تو باد. من او را برندیش دارم به جنگ، به گردش بگردم به سان پلنگ، تو لشکر برا غال بر لشکرش، به انبوه تا خیره گردد سرش. مگر چاره سازم و گرنی به دست، برویال یال او را نشاید شکست. از او شاد شد جان افراسیاب، می روشن آورد و, و چنگ و رباب. بدان گه که شد مست پولاد وند چنین گفت با او به بانگ بلند. که من بر فریدون و زحاک و جم، خور و خواب و آرام کردم دو جم. رحمن بترسد ز آباز من، و از این لشکر گردن افراز من، من این زابلی را به شمشیر تیز برابرد گه بر کنم ریز ریز. چو به موت خورشید تابان درفش، مؤسفر شدن پرنیان بنفش. طبیره بر آمد درگاه شاه، به ابران آمد خروش سپاه. به پیش سپه بود پولاد بند، به تن زورمند و به بازو کمند. چو صف برکشیدند هر دو سپاه، هوا شد به نفش و زمین شد سیاه. تهمتن بپوشید ببر بیان، نشست از بر جند پیل جیان، برا شفت و بر میمنه حمله برد، ز ترکان بیفگند بسیار گرد، از آن پس غمی گشت پولادوند وند. ز فتراگ بکشاد پیچان کمند. و با توس چون پیل مست، کمندی به بازوی گرزی به دست. کمربند بگرفت و او را ز زین برآورد و آسان بزد بر زمین. به پیگار او گیو چون بنگرید سر توس نوزر نگون دید، برانگیخت از جای شبدیز را، تن و جان بیا راست تاویز را. براویخت با دیو چون شیر نر، زرهدار با گرزه گاف سر، کمندی بینداخت پولاد وند سر گیب گردن در آمد ببند. نگه کرد، روحام و بیژن زراه راه بدان زور و بالا و آن دستگاه برفتند تا دست پولادوند ببندند هر دو به خم کمند بزد دست پولاد بسیار هوش برانگیخت اسب و برآمد خروش دو گرد از دلیران پرمایه را سرافراز و گرد و گرانمایه را به خاکن درفکند و بسپرد خار، نظاره براندشت چندان سوار. بیامد بر اختر کابیان، به خنجر به نیم کردش میان. خروشی برآمد ز ایران سپاه، نماندیچ گردن در آوردگاه. فری برز و گودرز و گردن کشان، گرفتند از آن دیو جنگی نشان بگفتند با رستم کین خواه که پولادوندن در این رزمگاه به زینبر یکی نامداری نماند ز گردان لشکر سواری نماند که نفگند بر خاک پولادوند به گرز و به خنجر به تیر و کمند همه رزمگه سر به سر ماتم است. بدین کار فریاد رس رستم است. از آن پس خروشیدن ناله خواست، ز قلب و چپ لشکر و دست راست، چو کم شد ز گودرز هر دو پسر، بنالید با داور دادگر، که چندین ای پسر داشتم همی سرز خورشید بگذاشتم، به در رزمندرون پیش من کشته شد، چنین اختر و روز من گشته شد. جوانان و من زنده با پیر سر، مرا شرم باد از کلاه و کمر. کمر برگشاد و کلاه برگرفت. خروشیدن و ناله اندر گرفت. چو بشنید رستم دو جم گشت سخت، بلرزید بر سان برگ درخت، بیامد به نزدیک پول آدمند، ورادید بر سان کوه بلند. سپه را همه بیشتر خسته دید، آن روی پرخاش پیوسته دید. به دل گفت چین روز ما تیره گشت سر نامداران ما خیره گشت همانا که برگشت پرگار ما غنوده شدن بخت بیدار ما بیافشارد ران رخش را تیز کرد برا شفت و آهنگ آویز کرد بدو گفت که ای دیو ناسازگار ببینی کنون گردش روزگار چو آواز رستم به گردان رسید تهمتن یلان را پیاده بدید دو جم گشت زو چار گرد دلیر چو گوران و دشمن به شیر چنین گفت با کردگار جهان که ای برتر از آشکار و نهان مرا چشم اگر تیر گشتی به جنگ، به هستی ز دیدار این روز تنگ، که از این سان ز ایران غریب، ز پیران و هومان و از نر دیو، پیاده شده گیو و روحام و توس، چو که بر شیر کردی فسوس، تبه گشته اسب بزرگان به تیر، بدین سان آبیخت خیر خیر، بدو گفت پولادون دی دلیر جهان دیده و نام بردار و شیر که بگریزد از پیش تو جند پیل ببینی کنون موج در یا یا نیل نگه کن کنون آتش جنگ من کمند و دل و زور و آهنگ من که از این پس نیابیز بیز شاهت نشان نه از نامداران و گردن کشان نبینی زمین زین سپس جز به خواب، سپارم سپاهت به افراسیاب. چنین گفت رستم به پولاد وند، که تا چند از این بیم و نیرنگ و بند، ز جنگ کیز تیز گویا مباد، چو باشد دهد ویگمان سر به باد. چو بشنید پولاد وندین سخن، به یاد آمدش گفته های کهن که هر کو به بیداد جویت نبرد جگر خسته باز آید و روی زرد گر از دشمنت بد رسد گرز دوست بد و نیک را داد دادن نکوست همان رستم استین که ما زندران شب تیره بستد به گرز گران بدو گفت که ای مرد رزماز مای چه باشیم بر خیر چندین به پای بگشتند و از دشت برخواست گرد دو پیل جیان و دو شیر نبرد برانگیخت آن بار پولاد بند بیانداخت پس تاب داد کمند بدزدید یال آن نبرد سوار چو زین گونه پیوسته شد کارزار، بزد تیق و بند کمندش برید، به جا یا مدان بند بد را کلید. بپیچید زان پس سوی دست راست، بدانست کان روز روز بلاست. عمودی بزد بر سرش پیلتن که بشنید آواز او انجمن. چنان تیره شد چشم پول آدوند که دستش انان را نبود کار بند. تهمتن بران بود که مغز سرش ببیند پر از رنگ تیره برش. چو پول آدوند از بر زین ماند، تهمتن جهان آفرین را بخاند، که ای برتر از گردش روزگار، جهان دار و بیناو و پروردگار، گر این گردش جنگ من داد نیست، روانم بدان گیتی نیست، روا دارم از دست پولاد بند، روان مرا یاد زبند. و رفراسیاب است بیدادگر، تو مستان ز من دست و زور و هنر، که گر من شوم کشته بر دست اوی، به ایران نماند یکی جنگ جوی، نه مرد کشاورز و نه پیش بر، نه خاک و نه کشور، نه بوم و نه بر، به کشتی گرفتن نهادند روی، دو گرد سرفراز و دو جنگ جوی، به پیمان که از هر دروگ سپاه به یاری نیاید کسی که نخواه. میان سپه نیم فرسنگ بود. ستاره نظاره بر آن جنگ بود چو پولادوند و تهمتن به هم برآویختند آن دو شیر دوژم همی دست سودند یک باد دگر گرفته دو جنگی دوال کمر چو شیده بر و یال رستم بدید یکی باد سرد از جگر برکشید پدر را چنین گفت چین زورمند که خانی و را رستم دیو بند، بدین برز بالا و این دست برد، به خاک در آرت سر دیو گرد. نبینی ز گردان ما جز گریز، مکن خیره با چرخ گردان ستیز. چنین گفت با شیده افراسیاب که شد مغز من زین سخن پرشتاب. برو تا ببینی که پولات بند، به کشتی همی چون کند دست بند. چنین گفت شیده که پیمان شاه نه این بود با او به پیش سپاه. چو پیمان شکن باشی و تیر مغز، نیاید ز دست تو پیگار نغز. تو این آب روشن مگردان سیاه که ای باورد بر تو بر عیب خواه. به دشنام بکشاد خسرو زبان، برا شفت و شد با پسر بدگمان. به دو گفت اگر دیو پول وند از این مرد بدخواه یا بدگزند، نماند بدین رزمگه زنده کس، تو را از هنرها زیان است و بس انان برگرایید و آمد چو شیر به آوردگاه دو مرد دلیر. نگه کرد پیکار دو پیل مست، در بر یکدیگر هر دو دست. به پولاد گفته ای سرف راز شیر، به کشتی گراری مرو را بزیر، به, به خنجر جگرگاه او را بکاف، هنر باید از کار کردن نلاف. نگه کرد گی در افراسیاب بدان خیر گفتار و چندان شتاب برانگیخت اسب و برآمد دمان چو بشکست پیمان همی بدگمان در رستم چنین گفت کی جنگ جوی چه فرماندهی کهتران را بگوی نگه کن به پیمان افراسیاب چو جای بلا دید و جای شتاب بیامد همی دل بیفروزدش به کشتی در اون خنجر آموزدش. بدو گفت رستم که جنگی منم، به کشتی گرفتن درنگی منم، شما را چرا بی ماید همی، چرا دل به نیماید نیم همی، اگر نیستن جنگ را زور و دست، دل من به خیره نباید شکست. گریدون که این جادوی بیخرد ز پیمان یزدان همی بگذرد شما را ز پیمان شکستن چه باک گرو ریخت بر تارک خیش خاک من اکنون سر دیو پول بند به خاکند را ز چرخ بلند و زن پس بیازید چون شیر چنگ گرفتان بر و یال جنگی نهنگ به گردن بر و زد بر زمین همی خواند بر کردگار آفرین خروشی بر ز ایران سپاه تبیر زنان برگرفتند را به ابرندر آمد دم کرنای خروشیدن نای و سنج و درای که پولاد است بی جان شده بران خاک چون مار پیچان شده گمان برد رستم که پولادوند ندارد به تندر درست هیچ بند به رخش دلیر اندر آورد پای به آن تن اژدها را به جای چو پیش صف آمد یل شیرگیر نگه کرد پولاد بر سان تیر گریزان بشد پیش افراسیاب دلش پرز خون و رخش پرز آب. بخفت از بر خاک تیره دراز. زمانی بشد هوش زان رزم ساز. تهمتن چو پولاد را زنده دید، همه دشت لشکر پراگنده دید. دلش تنگ ترگشت و لشکر براند، جهان دید گودرز را پیش خواند. بفرمود تا تیر باران کنند، هوا را چو ابر بهاران کنند ز یک دست بیژن ز یک دست گیو جهانجوی روحام و گرگین نیو تو گفتی که آتش برافروختند جهان را به خنجر همی سوختند به دشکر چنین گفت پولاد وند که بی تخت و بی گنج و نام بلند چرا سر همی داد باید بباد؟ چرا کرد باید همی رزم یاد سپه را به پیش اندرف گند و رفت ز رستم همی بند جانش بکفت چنین گفت پیران به افراسیاب که شد روی گیتی چو دریای آب نگفتم که با رستم شوم است نشاید در این کشوری من نشست؟ زخون جوانی که بود ناگریز بخستی دل ما به پیکار تیز. چه باشی که با تو کسان در نماند؟ بشد دیو پولاد و لشکر براند. هماناز ایرانیان صد هزار فزون است بر گستوان بر سوار. به پیشان درون رستم شیرگیر زمین پرز خون و هوا پرز تیر ز دریا و دشت و زهامون و کوه سپاه هندر آمد همه همگرو چون مردم نماند از مودیم دیو چنین جنگ و پیکار و چندین غریب سپه را و چنین صف کشیده بمان تو با ویژگان سوی دریا بران سپهبت چنان کرد کراه دید همی دست از آن رزم کوتاه دید چو رستم بیامد مرا پای نیست جز از رفتن از پیش او رای نیست به بباید شدن تا بدن روی چین گریدون که گنجد کسی در زمین درفشش بماندند و او خود برفت سوی چین و ماچین خرامید تفت. سپاه هندر آمد به پیش سپاه. زمین گشت بر سان ابر سیاه. تهمتن به آواز گفتان زمان که نیزه مدارید و تیر و کمان. بکوشید و شمشیر و گرز آورید. هنرهاز بالای برز آورید. پرنگ آن زمان پیچد از کین خیش که نخچیر بیند به بالین خیش. سپه سر به سر نعره برداشتند. همه نیزه بر کوه بگذاشتند. چنان شد در و دشت آوردگاه که از کشت جایی ندیدند راه. برفتند یک بهره زنهار خوا. گریزان برفتند بحری به راه شد از بیشبانی رمه تال و مال همه دشت تن بود بی دست و یال چنین گفت رستم که کشتن بس است که زهر زمان بهر دیگر کس است زمانی همی بار زهر آورد زمانی ز تریاک بهر آورد همه جامعه رزم بیرون کنید، همه خوب کاری به افزون کنید. چه بندی دلن در سراوی سپنج؟ که دانا نداند یکی راز پنج. زمانی چو آهر مناید به جنگ، زمانی عروسی پر از بوی و رنگ. بی و جام می برگزین که گوید که نفرین به هز آفرین. به قرآن چه داری و اندوه مخر، که گیتی سپنج است و ما برگذر. میازار کس راز بحر درم، مکن تا توانی به کس بر ستم. به جستندران دشت چیزی که بود، ز زرین ناب سود. سرا و از گوهر نابسود. سراسر فرستاد نزدیک شاه، غلامان و اسپان و تیغ و کلاه. و آن بهره خیشتن برگرفت، همه افسر و مشک و انبر گرفت. ببخشید دیگر همه بر سپاه ز چیزی که بودن در آن رزمگاه. نشان خواست از شاه توران سپاه ز هر سو بجستند بی راه و راه نشانی نیامد ز افراسیاب نه و دریا نبر خشک و آب شطور یافت چندان و چندان گله که از بارگی شد سپه بی گله. ز توران سپه برنهادند رخت، سلیح گران مایه و تاج و تخت. خروش آمد و ناله گاودم دم جرس بر کشیدند و روین خم. سوی شهر ایران نهادند روی، سپاهی بران گونه با رنگ و بوی. چو آگاهی آمد ز رستم به شاه، خروش آمد از شهر و از بارگاه. از ایران تبیره برآمد به ابر که آمد خداوند گوپال و ببر. یکی شادمانی بودن در جهان، خنیده میان کهان و مهان، دل شاه شد چون بهشت برین، همی خاند بر کردگار آفرین، بفرمود تا پیل بردند پیش، بجنبید جنبید که خسرو از جای خیش، جهانی به آو آین شد راسته، می و رود و رامشگر و خاسته، تبیره بر آمد زهر جای و نای، چو شاه جهان اندر آمد جای همه روی پیل از کران تا کران، پر از مشک بود و می و زعفران ز افسر سر پیل بان پرنگار ز گوش اندر آویخته گوشوار بسی زعفران و درم ریختند زبر مشک و انبر همی بیختند همه شهر آوای رامشگران نشسته ز هر سو کران تا کران چنان بود جهان راز شادی و داد که گیتی روان را دوام است و شاد. تهمتن چو تاج سرفراز دید، جهانی سراسر پر دید، فرود آمد و برد پیشش نماز. بپرسید خسرو ز راه دراز. گرفتش به آغوش در شاه تنگ، چنین تا برآمد زمانی درنگ. همی آفرین خواند شاه جهان بر آن نامور موبد و پهلوان بفرمود تا پیلتن برنشست گرفته همه راه دستش به دست همی گفت چندین چرا ماندی که بر ما همی آتش افشاندی چو توس و فریبرز و گودرز و گیو چو روحام و گرگین و گردان نیو ز ره سوی ایوان شاه آمدند، به دن نام ور بارگاه آمدند، نشست از بر تخت زر شهریار، به نزدیک او رستم نامدار. فری برز و گودرز و روحام و گیو نشستند با نامداران نیو. سخن گفت که خسرو از رزمگاه، از آن رنج و پیگار توران سپاه بدو گفت گودرز که ای شهریار سخن دراز است زین کار زار می و جام و آرام باید نخست پس آن گاو از این کار پرسی درست نهادند خان و بخندید شاه که ناهار بودی همانا بر به خانبر، میاورد و رامشگران، به پرسش گرفت از کران تا کران، ز افراسیاب و ز پولاد وند، ز کشتی و از تاب داد کمند، به دو گفت گودرز، که ای شهریار، ز مادر نزاید، چو رستم سوار، اگر دیو پیشا یا در اجده ز چنگ درازش نیابد رها. هزار آفرین باد بر شهریار، به ویژه بر این شیر دل نامدار. به گفتان چه کردو به پولاد وند، ز کشتی و نیرنگ و رنگ و بند، ز افگندن دیو و از کشتنش، همان جنگ و پیگار و کینجستنش جستنش، چو افتاد بر خاک زور رفت هوش، برآمد ز گردان دیوان خروش چو آمد به هوشان سرفراز دیو برآمد به ناگاه زو یک غریب همان گه درآمد به اسف و برفت همی بند جانش ز رستم بکفت چنان شاد شد زان سخن تاجور که گفتی ز ایوان برآورد سر چنین داد پاسخ ای پهلوان توی پیر و بیدار و روشن روان کسی کش خرد باشد آموزگار نگه داردش گردش روزگار از این پهلوان چشم بد دور باد همه زندگانیش در سور باد همی بود یک هفته با می به دست از او شادمان تاج و تخت و نشست سخنهای رستم به نای و به رود بگفتند بر پهلوانی سرود. تهمتن به یک ماه نزدیک شاه همی بود با جام در پیشگاه. از آن پس چنین گفت با شهریار که ای پرهنر نام بر تاج دار. جهاندار با دانش و نیک خوست، ولیکن مرا چهر زال آرزوست. در گنج بکشاد شاه جهان ز پرمای چیزی که بودش نهان، ز یاقوت و تاج و انگشتری، ز دینار و از جامعه ششتری، پرستار با افسر و گوشوار همان جهد مویان سیمین ازار، طبقهای زرین پر از مشک و اود، دو نعلین زرین و زرین عمود، بر او بافته گوهر شاهوار، چنان چون بود در خور شهریار، به نزد تهمتن فرستاد شاه. دو منزل همی رفت با او به راه، چو خسرو غمی شد ز راه دراز، فرود آمد و برد رستم نماز، ورا کرد پدرود و زیران برفت، سوی زابلستان خرامید تفت. سراسر جهان گشت بر شاه راست، همیگشت گیتی بر سان که خواست. سراوردم رزم کاموس نیز، دراز است و کم نیست زو یک پشیز. گر از داستان یک سخن کم بودی، روان مرا جای ماتم بودی دلم شادمان شد ز پولاد وند که بفزود بر بند پولاد بند داستان اکوان دیو تو بر کردگار روان و رو خرد ستایش گزین تا چه اندر خرد دبینه خردمند روشن روان که چون با او را ستودن توان همه دانش ما به بیچارگی است به بیچارگان بر به باید گریست تو خستوش آن را که هست و یکیست روان و خرد را جزین راه نیست ایا فلسف دان بسیار گوی بپویم به راهی که گویی مپوی تو را هرچه بر چشم سر بگذرد نگنجد همی در دلت باخرد سخن هرچه بایست توحید نیست به ناگفتن و گفتن او یکیست تو گر سخته ای شو سخن سخته گوی، نیاید به بن هرگز این گفتگوی. به یک دم زدن، رستی از جان و تن، همی بس بزرگ یادت خیشتن. همی بگذرد بر تو ایام تو، سرای جزین باشد آرام تو. نخست از جهان آفرین یاد کن پرستش بر این یاد بنیاد کن کزوی است گردون گردان به پای هموی است بر نیک و بد رهنمای جهان پرشگفت است چون بنگری ندارد کسی آلت داوری که جانت شگفت است و تن هم شگفت، نخست از خود اندازه باید گرفت. دگر آن که این گرد گردان سپهر، دگر آن که این گرد گردان سپهر، همین نو نمایت هر روز چهر. نباشی بدین گفته هم داستان، که دهقان همی گوید از باستان؟ خردمند که این داستان بشنود، به دانش گراید بدین نگرود. ولی چو معنیش یا داوری شود رام و کوتح کند داوری. تو بشنوز گفتار دهقان پیر گریدون که باشد سخن دلپذیر سخنگوی دهقان چنین کرد یاد که یک روز کی خسرو از بام داد بیاراست گلشن به سان بهار بزرگان نشستند با شهریار چو گودرز و چون رستم و گسته هم چو برزین گرشاس پس تخم جم چو گیب و چو روحام کارازمای چو گرگین و خراد فرخند رای چو از روز یک ساعتم درگذشت گذشت بیامد به درگاه چو ز دشت که گوری پدید آمدن در گله چو شیری که از بند گردد یله همان رنگ خورشید دارد درست سپهرش به ذراب گویی بشست یکی برکشید خط از یال اوی ز مشک سیه تا به دنبال اوی سمندی بزرگ است گویی به جای و را چار گرز است آن دست و پای یکی نرشیر است گویی دوشم همی بفگند یال اسپان پانزه هم بدانست خسرو که آن نیست گور که بر نگذرد گور زسپی به زور. به رستم چنین گفت کین رنج نیز به پیگار بر خیشتن سنج نیز. برو خیشتن را نگه دار از اوی مگر باشد آهرمن جوی. چنین گفت رستم که با بخت تو نترسد پرستنده یه تخت تو. ندی و نشیر و ننر اجده ها ز شمشیر تیزم نیابد رها. برون شد به نخچیر چون نرشیر کمندی به نرشیر. کمن دست اجده هایی بزید.